لینا بیا ببرمت خونه مامان جون، میخوام برم. لینا بیا ببرمت خونه مامان جون. مامان نه تو میخوای بری پیش من. نگاه کن مامان، نگاه کن مامان تو چی کار میکنی عشقم؟ وایس یه بغل سفتی کن منو. آه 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 نمی کنم ها؟ نگاه تو چی قرار اتاق خواب نرم اتاق خواب ما از را خواست بخواست ما اتاق خواب رو نبخواست من دوشو مجبور رو بیام ایرو محال بخواستم باش برو ماما باشه ببری ابرای کنم میخوام برم با هم بیا باز هم بیا خب برم نیازی نیست مثلا میخوام برم استوریو میگم باغ صاحب کارته ساکار چی؟ تو من ساکار با باغ داره ها؟ فیلن که داره گوشی منو برداری کورن نه کجانا یه چی ماشین نکن مامان جان صد بار بهت گفتم کفشاتو بپوش و بیا بالا نه دی باغ مال صاحب کارمنه ای چی ات معرفی چی ها داوود بیروز جالبه تو بهشون بایستی من نگم نه نه گو بگو تا بیام رو چی؟ دودی دودی دام بام برو با مامانت برو پیش مامان جونه برو شو میری پوچت کن جونم من نمیخورم ما فقط یه خواب از آب ببینه نه تا بخورم میخورم ما برم به باغ نه به مجبورم بازی تر درست کنم من یه بوی پلیس کنم ماما ایدی اومه ها؟
خواهرش ندارم گویه چند روز دوبار دیگه شاید چی هم دامونه نبیه گرده گوش زنه گرده حالا من اونی چی کنم ما خواهم بیا حداقل یکم کمکم همون باغ درست کنه پچه پاکم تنخ میتونم بایی بچه باشه بیشتر سهمی هم قبولش کن درو بگو انده 100 سال سهمی قبولش میکن بشنگم که این کنه خرج مخارج زنده شده بر باقش مثلا نرس چطوری هر پوشیدی؟ خواهم چک نکنم بیا نه ببینیم ببر بکشم پشت خواب بخواب نه نمیتونم خواهم من نزشتنه بو برنج معصوم زور نخواهی تا زور بیار بخوری نستم ولی نه خواهد بخوری هر یکی ده اگه ایدی طور ایدی ولادی ایدی بیا کمک کنم ولادی این چی دیگه نه بخوری هر کمک ولی ما فلادی نبود فلادی نخواستم کنم برکنم چرا با سلام یاد من سلام یاد دادم ورته سلام باز بیاد بابا تهشمت ماما چرا نیم یادا چرا نیم خودش شام ایتونه همیشه درس برام بسم بگو بابا جون ماما زشته فوتو بگی سلام بابا خوبی؟ میدیم ممنون ماما جون روزت مبارک ممنون دست در قربونت خبر چی شد؟ ممنون خانوری ماما؟ نه نه به مامانی گم ایدی اومد؟ گم بیا کمک ایدی میگم پسی گفتم ولی بیا کمک کنم با اونم چه کنم هر دون میل خدا من بیا کمک کنم بهتر ها گو البته سو کمک کنه خوبه ها نه بیا کمک کنم دیواره زنم چی اومد بیا مورو پشیمون و از یه حرفت اشکام با عنوان یه همخونه تری همین رو زنده کنی فقط با کارل من انجام بید خرجمونه نم بیا حداقل پی بیا سیم بچه که معرفت اونم خود بهتری بینی بابا کارده؟ قربونه خدا حفظ شامل مامان بیا ارانه بدم بابا بیا ارانه بدم خدا حفظ قربونه خدا برو بابا یکی درست هستی درامه تو ذکر خیلی تنگی بس که من تعریف کردن دقیقه هزه بدی جلی
kilende zaman deste kilen demişken. Nasıl teki mayteri. ما ایترینا منظور نگفتم یه دعوا اون یعنی اذیتی بود İçindeki mayteri. دقیقا حالت تمیبی. الان آقا بارنده ایه یه قبلی بارنده ای صاف ساس میگم فضولی ای فضولی تا پیادت کنم. غذای هواشناسی میگم فضولی تا پیادت کنم. میگم ساکارتی باغ دارم میگم ساکار من باغ داره اینگاه همه اشتباهی بدونه میگم این سنگ اوپنه نه سنگ رابله همه نوع سنگ داره یا سنگ بریده قبل همون پشت دیواره ایور بغل دیوار بس نه و من عايز ها تاخذ خلينا تيجان تو ها تو يعني خيوي كي خور میگم تو تکن همی رو دوشه کندش نه و ایرو رسیه بیام که بلاش خوبی کنم یه بیلی بیا ها
یه بیل میبیا ما بیدیدیم همه چی داریم اپرات باش بکن با همون دیوار همون چرچل هم حسابی یه گوشین دراز همه مسیح بزن یه جتی هم بیا چه شیره معنی خیلی بزنی خود نایرسه بیا بگم همون یه جتی هم همه دیگه بیا به درد چی خریگم مالت چه خواهی تا دقیقا هر موقع هر جتی گم خود بزن من نیزنم من نیگم دلم گاری هیچی نوردی با برش کن کمی آنجام شیگم برش کی برای کشی راست برای کشی راست حالا پول میکنم نکن؟ منی رو بستونی بیاری ایدی چه؟ این سفید اسمش چنه؟ اسمو؟ برو بستون نه پیا نگو برشونه چنه؟ داده بستون چی دل ماشین باشه؟ نه اپراتور با اجازه دورنه
بله. ای شما رو ها هلستون با گوشه خم بزنی؟ ها با گوشه خم بزنی؟ ببره زنی بخورسی چقدر آبیم؟ ها بشه ایشان بیا تا یه 40 روز هستون؟ ها چرا خودتان بزن نه بلا یه بذار صاحبش کن. داخل فرغم درستش کنی؟ ها؟ یه ما خواست زیاد میخوایم گوشم بگه من فرغم درستش کنم سه همیشه باید درست فعلا امروز بی ما خود دنی تریم باید یه ترازو بود درسته؟ فقط او دیواره نه الان نکنم شب شیخ نداره ما خب به نظر ما داخل درست مدار تخیل سا موری چاقش فعلا به نظر ما ایران این نکنم چون اضافی ها این شده کن؟ نه خیلی چکه چقدر شما بزنیم چکنم اپرات کنیم ما الان شیلنگ تراز میخوایم درسته یه اپرات؟ کم درست کن ها من شیلنگ تراز نمیخوایم چه تراز هم نیاز داریم ها خب بی ما الان این 4 گوشه چه تراز کنیم یه هیچ ترازه با شیلنگ تراز داریم ولی الان او دیواره به نظر ما فرقم درست میده بیارمش؟ میتونه که درست کیا میدیم باید در اختل پاکینی کنم باید خیلی کار مستقلی رو انجام بدم همش بوده کنیم بادیه خورده آنانی رواز کنی ببینیم بگیرش داخلش کرد نه بیو بس جانش مورا ها بیا ببینم او بارم یه تراز میخوام ای کناری سلتوی تینده بو ها بای چپ باستره بو بازش کنم نرگز نداره من نداره این سنگ بردم این بر خوب فقط هم موهرینه بذار بیله برم کامل شافر برد داخل برم یا بزن کامل بیا بزن
ویدیو که خوب کار کنم ها رام اونو واکنم رام اونو واکنم بالا یه طوری نی؟ چه بنظرش این خیلی بالاه